درود بر شما بینندگان گرامی شبکه جهانی پارس. من لیلا هاشمیان هستم و در این ساعت با مشروع خبرهایی از ایران و سایر نقاط جهان در خدمت شما عزیزان خواهم بود. امروز شنبه 31 اکتبر 2023 میلادی برابر است با 9 آبان ماه سال 1402 خورشیدی. در واکنش به قتل حکومتی آرمیتا گراوند، سازمان عفو بین‌الملل مرگ او را در ارتباط با قوانین حجاب اجباری توهین‌آمیز جمهوری اسلامی خواند که نقض گسترده و سیستماتیک حقوق بشر علیه زنان و دختران را تداوم می‌بخشد. بر اساس اطلاعیه این سازمان، مقامات جمهوری اسلامی برای هفته‌ها کمپینی هماهنگ در راستای انکار، تحریف و پنهان کردن حقیقت در مورد شرایطی به راه انداختند که منجر به مرگ آرمیتا شد. سپس در مراسم تشییع جنازه او با بی‌شرمی عزاداران را بازداشت کردند تا هر گونه درخواست حقیقت و عدالت را خاموش کنند. عفو بین‌الملل خواهان دخالت جامعه جهانی برای ورود ماموران کمیته حقیقت‌یاب سازمان ملل و سایر ناظران مستقل به ایران شد تا شرایط بستری شدن آرمیتا در بیمارستان، به کما رفتن و مرگ او را بررسی کنند. عفو بین‌الملل تاکید کرد که مسئولان جراحات و مرگ آرمیتا باید با عدالت روبرو شوند. این سازمان همچنین خواهان آزادی فوری همه دستگیر شدگان در مراسم مسالمت‌آمیز خاکسپاری آرمیتا گراوند از جمله نسرین ستوده شد. واکنش نهادها و چهره‌های داخل ایران هم به قتل حکومتی آرمیتا گراوند همچنان ادامه دارد. ابوالفضل قدیانی، زندانی سیاسی پیشین، گفت که قتل مظلومانه آرمیتا ورق سیاه دیگری بر پرونده سیاه‌تر از سیاه علی خامنه‌ای و نظام جمهوری اسلامی افزوده است. او در ادامه گفت تمامی دستاندرکاران قتل آرمیتا مسئولند، اما مقصر و مسئول اصلی علی خامنه ای است. شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرهنگیان عصر دوشنبه با انتشار بیانیه‌ای نوشت که جمهوری اسلامی نمی‌تواند مقابل سیل خروشان مطالبات مردم ایران از جمله حجاب اختیاری ایستادگی کند و هر بار که حکومت مانعی ایجاد کند گامی به پیش برداشته خواهد شد. این شورا آرمیتا، ژینا، مهسا، نیکا و سارینا را قهرمانان شجاع مطالبه‌گری به منظور دستیابی به دموکراسی، حقوق بشر و عدالت اجتماعی برای مردمان این سرزمین خواند. ارتش اسرائیل روز سه‌شنبه 9 آبان ماه اعلام کرد که نیروهای این کشور در شبانه روز گذشته به بیش از 300 هدف حماس حمله کردند و افزود که تونل‌های متعلق به این گروه شبه نظامی هم هدف حمله سربازان اسرائیلی قرار گرفتند. خبرگزاری رویترز در این مورد اشاره کرد که تونل‌های حماس هدف کلیدی در حملات اسرائیل است. ارتش اسرائیل در پیام‌رسان اجتماعی ایکس نوشت که در پی حمله هوایی به اهداف و زیرساخت‌های حماس تعداد زیادی از اعضای آن کشته شدند. سخنگوی ارتش اسرائیل روز سه‌شنبه در شبکه اجتماعی ایکس با به اشتراک گذاشتن ویدیویی از کشته شدن فرمانده گردان بیت لاهیا از فرماندهان ارشد گروه شبه نظامی حماس خبر داد. ارتش اسرائیل میگوید بار دیگر به زیرساخت‌های حزب الله لبنان حمله کرده. بر اساس بیانیه تازه ارتش اسرائیل، این حمله پاسخی بوده به شلیک یک موشک ضد تانک به سمت مواضع نظامی اسرائیل در مرز لبنان. همزمان گلوله‌های خمپاره هم از لبنان به سمت اسرائیل شلیک شده بود که در فضای خالی فرود آمده است. سخنگوی ارتش اسرائیل میگوید هزاران غیر نظامی در حال فرار از مناطق جنوبی لبنان و ترک خانه‌های خود هستند. دانیل هاگاری گفته است که این شهروندان لبنانی با تصمیم خودشان و از ترس اینکه حزب الله لبنان جنگ را به این مناطق بکشد خانه‌های خود را ترک می‌کنند. از سوی دیگر گیلاد اردان، سفیر اسرائیل در سازمان ملل، در نشست روز دوشنبه شورای امنیت گفت رژیم آیت الله در همه جا گرد مرگ و نابودی می‌پاشد و اگر هیتلر حساب تویتر داشت دقیقاً مشابه حساب تویتر خامنه‌ای بود. و افزود خامنه‌ای مانند هیتلر و رژیم او رژیم نازی هاست و ارتش او هم جهاد اسلامی و حماس و حزب الله و حوثی‌ها و سپاه پاسداران و شعارشان مرگ بر نابودی آمریکا و بریتانیا و اسرائیل است.
در خبری دیگر، بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در مقاله‌ای که روزنامه بالستر ژورنال آن را چاپ کرده با اشاره به جنگ جاری اسرائیل با نیروهای حماس خطاب به کشورهای متمدن نوشت: این فقط جنگ اسرائیل نیست، اگر حماس و جمهوری اسلامی پیروز شوند شما هدف بعدی آنها خواهید بود، اما ما پیروز خواهیم شد. او با رد هر گونه پیشنهاد آتش بس تاکید کرد درخواست‌ها برای آتش بس، درخواست‌هایی از اسرائیل برای تسلیم شدن به حماس، تسلیم شدن در برابر تروریسم، تسلیم شدن در برابر بربریت است و این اتفاق نخواهد افتاد. امروز زمان جنگ است و اسرائیل تا پیروزی نهایی به جنگ ادامه خواهد داد، چرا که اگر حماس و محور شرارت جمهوری اسلامی پیروز شوند همه شما کشورهای متمدن هدف بعدی آنها خواهیم بود. شاهزاده رضا پهلوی در گفتگویی اختصاصی با بخش فارسی صدای آمریکا به مناسبت رونمایی از تندیس کوروش کبیر در شهر آتلانتای ایالت جورجیا آن را اتفاق خوب برای همه ایرانیان دانست. به گفته شاهزاده رضا پهلوی، بسیاری از آمریکایی‌ها می‌دانند که دیدگاه‌ها و نظرات کوروش کبیر حتی در بخش قوانین ورزش‌های اعلام شده این مملکت نهفته است. شاهزاده رضا پهلوی گفته است که امیدوار است که در فردای آزاد ایران همین ارزش‌های حقوق بشری که کوروش کبیر دنبالش بود، علل خصوص آزادی مذاهب، مجدداً در آینده کشور داشته باشیم. شاهزاده رضا پهلوی اظهار امیدواری کرد که بتوانیم روابط حسنه و دوستی نه تنها با منطقه بلکه با دنیا داشته باشیم و شهری مانند آتلانتا یک شهر خواهر در ایران داشته باشد. شاهزاده رضا پهلوی همچنین اظهار امیدواری کرد که ایرانیان ساکن در چهار گوشه جهان بتوانند رابطه‌ای میان ایران و کشورهای محل سکونت خود ایجاد کنند. شاهزاده رضا پهلوی همانند پیام‌های پیشین خود بار دیگر به هموطنان داخل کشور گفت: شما تنها نیستید و خیلی ها در جهان به فکر شما هستند و با شما هستند. برندگان عشمان، در این لحظه توجه شما را به پیام‌های بازرگانی جلب می‌کنم. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی دکتر کامران یدیدی، تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99. معتبر، برا. شمایی که بیزینس رو در دوران سخت و طاقت فرسای کرونا حفظ کردید و حقوق تمام کارمندانتون رو به طور کامل پرداخت کردید، حالا نتیجه اون رو ببینید. دولت به شما در ازای هر کارمند 26,000 دلار پرداخت میکنه. بله، 26,000 دلار. آیا شما در زمان پندمیک باز بودین و حقوق پرسنلتون رو پرداخت میکردین؟ بله، ما در زمان پندمیک باز بودیم و به همه کارمندان و کارگرامون حقوق پرداخت میکردیم و همه اونها روی پیرول بودن. فقط با تکس رزولوشن پلاس مشاغل خود را زنده و پویا نگه دارید. خدا رو شکر IRS از طریق ERC بابت هر کارمند و کارگر به ما تا مبلغ 26000 دلار پرداخت کرد که ما ازشون خیلی متشکریم. 866 900 9001. پنیر پیکنیک تهیه شده در اتریش از شیر کاملا طبیعی، یکی از پرطرفدارترین محصولات کراجان می باشد. در هر سن و سالی که هستید، صبحانه، نهار و یا شام خود را با پنیر سالم و مقوی پیکنیک تکمیل تر کنید. پنیر پیکنیک را می توانید از تمام سوپرمارکت ها خریداری کنید. پنیر پیکنیک، بهترین بهترین ها. با ریسیورهای خود کلنجار نروید. جلباکس HD 500 کامل ترین و ساده ترین ریسیور اینترنتی بدون نیاز به دیش، با بیش از 800 کانال تلویزیونی به زبانهای فارسی، ارمنی، ترکی، دری، آشوری، آذری و کلیه رادیوهای فارسی زبان و بیش از 1,000,000 ساعت فیلم و سریال با وارانتی و قابل استفاده در سراسر جهان. برای سفارش با شماره 818-451-5678 همکنون تماس بگیرید.
صدای شما در دادگاه مهم است. هموطن، شما برای حل مسائل قانونی و رسیدن به حقتان در دادگاه‌های ایران نیاز به وکلای جوان، پویا و خوشنام دارید. رفع مصادره املاک طبق اصل 49 قانون اساسی، کلیه دعاوی حقوقی، زمین و املاک و مستغلات، اخذ اجازه افک برای انتقال ارز از ایران و کلیه امور، ابطال سند، ابطال قرارداد، اجرای ثبت، اختلافات ثبتی، اخذ و مطالبه اجرت النصف، ارث، الزام به تنظیم سند رسمی، انحصار وراثت، تخلیه املاک مشاعی، تفکیک، افراز و تقسیم، تنظیم قراردادها، چک، حضانت فرزند، خلعیت و تخلیه. وکلایی که آگاهی کامل از قوانین جدید ایران همراه با پشتوانه و تجربه پرونده های برنده را دارد. 24/7 lawyers 24 ساعته 7 روز هفته در خدمت شماست. شماره تماس 818-577-77-59. توجه شما را به ادامه خبرها جلب می کنم. روزنامه همشهری با بسته به شهرداری تهران امروز شنبه در صفحه اول خود به جای شعار زن زندگی آزادی با انتشار تصویری از یک زن فلسطینی که با چفی صورت خود را بسته نوشت زن غزه آزادی. رضا صائمی منتقد سینما در پست اینستاگرامی در این رابطه نوشت شعار جنبشی وطنی را می دزدند تا آن را به تنی دیگر بدوزند. چراغ خانه خود را خاموش می کنند تا آن را در منزل همسایه روشن کنند. زخم آشنا را نمی بینند و مرهم بیگانه می شوند. صائمی تاکید کرده که آنها که خود بانی دردند نمی توانند راوی درد باشند. شماری دیگر از کاربران شبکه‌های اجتماعی به این تیتر واکنش نشان داده و جمله یکی از آنها نوشته با آنکه مقامات جمهوری اسلامی یک سال تمام رجز خواندند که زن زندگی آزادی جنبش و انقلاب نیست، تیتر امروز روزنامه همشهری نشان داد تا یه مدت به شکوه این اعتراضات غبطه می‌خورند. زهره سلطان آبادی همسر کیهان کلهر، نوازنده مشهور ایرانی، با انتشار پستی در صفحه شخصی خود در اینستاگرام از سرقت برخی لوازم منزلشان خبر داده است. به گزارش عصر ایران، زهره سلطان آبادی با انتشار یک عکس از رد پای کفش سارق در منزلش نوشت شاید تو ای صاحب این رد پا پیامم را دیدی و اینجا یا به هر شکلی با من تماس گرفتی. میخواهم بدانی که در مهر و حتی دوستی هیچ وقت از سوی اهل این خانه که تو دیشب ناخوانده واردش شدی به رویت بسته نیست. کاربران فضای مجازی با توجه به فاجعه رخ داده برای زنده یاد داریوش مهجویی و وحیده محمدی فر از این اتفاق ابراز نگرانی کردند. از سوی دیگر بهروز افخمی، کارگردان و فیلمساز نزدیک به حکومت جمهوری اسلامی، در ویدیویی ادعا کرد که نهادهای اطلاعاتی اسرائیل مسئول قتل فجیع داریوش مهجویی، فیلمساز سرشناس ایرانی، و همسرش وحیده محمدی فر، فیلمنامه نویس و دستیار کارگردان هستند. در ادامه اعتراض‌های بازنشستگان، دست کم 6 شهر ایران روز سه‌شنبه 9 آبان ماه صحنه تجمعات بازنشستگان کشوری و فرهنگیان بازنشسته بود. در اهواز بازنشستگان کشوری و تامین اجتماعی این تجمع را به طور مشترک برگزار کردند. به گزارش کانال‌های تلگرامی متعلق به تشکل‌های بازنشستگان و کارگری، بازنشستگان کشوری در همدان در برابر ساختمان استانداری، به اجرا نشدن قانون همسانسازی، تنگناهای شدید معیشتی و پایمال شدن حقوق خود اعتراض کردند. در سنندج و کرمانشاه هم تجمع بازنشستگان کشوری در برابر صندوق بازنشستگی کشوری استان کردستان برگزار شد. آنها با در دست داشتن پلاکاردهایی به شرایط اقتصادی خود اعتراض کردند. در ایلام و قزوین هم بازنشستگان به شرایط سخت معیشتی خود اعتراض کردند. چند سال بعد از بحران کمبود پوشک، رئیس انجمن تولید کنندگان شیر خشک و غذای کودک ایران به رسانه‌های کشور اعلام کرد که
تولید شیر خشک در کشور هم با مشکل عدم تخصیص ارز به تولید کنندگان روبرو شده است. هانی تحویل‌زاده دولت ابراهیم رئیسی را متهم کرد که تأمین تقاضای شیر خشک در ایران را به یک کارخانه در ترکیه واگذار کرده است. این مقام صنفی در گفتگوهای جداگانه با رادیو تهران و خبرگزاری ایرنا که روزهای دوشنبه و سه‌شنبه پخش و منتشر شد، نام این کارخانه ترکیه و جزئیات بیشتری از چگونگی واردات شیر خشک به ایران را ذکر نکرد. هنوز مقامات دولتی به این ادعای آقای تحویل‌زاده واکنشی نشان ندادند. در پی جلوگیری از اعزام درمانی نرگس محمدی، رئیس بهداشت و درمان سازمان زندان‌های تهران با پزشک متخصص و معاون سلامت زندان ابین به ملاقات این فعال حقوق بشر و زندانی سیاسی در بند نسوان رفتند. نرگس محمدی، فعال حقوق بشر، برنده جایزه صلح نوبل و زندانی سیاسی، به علت انسداد رگ‌های قلب نیاز به آنژیوگرافی دارد. مقامات زندان اما به دلیل خودداری او از تن دادن به حجاب اجباری از اعزام او به بیمارستان خودداری می‌کنند. زندانیان سیاسی زن زندان اوین از شامگاه 9 آبان ماه در حمایت از نرگس محمدی و در اعتراض به این رویه سازمان زندانها و مقامات زندان اوین در کوریدور، دفتر و حیات ورودی بند نسوان دست به تحصن زدند. خانم محمدی پیشتر اعلام کرده بود که جمهوری اسلامی در مورد مهسا ژینا امینی و آرمیتا گراوند نشان داد که به دلیل مخالفت زنان با سر کردن حجاب اجباری جانشان را می‌گیرد و من علی‌رغم نیاز از ضرورت اعزام به بیمارستان قلب حاضر به سر کردن روسری نیستم و مسئولیت جان من با حکومت زن ستیز دینی استبدادی است. حسین امیر عبداللهیان وزیر خارجه جمهوری اسلامی تا یه سفری به دوحه بعد از دیدار با امیر و نخست وزیر قطر با اسماعیل هنیه رئیس دفتر سیاسی حماس دیدار کرد. این دومین دیدار رسمی هنیه با مقام جمهوری اسلامی بعد از حمله به اسرائیل است. وزیر خارجه ایران روز سه‌شنبه گفت طبیعی است که گروه‌های نیابتی مورد حمایت تهران که آنها را گروه‌ها و جریان‌های مقاومت خواند در جریان جنگ حماس و اسرائیل و آنچه جنایت‌های اسرائیل خواند وارد عمل شوند. امیر عبداللهیان همچنین گفت این گروه‌ها منتظر توصیه کسی نمی‌مانند و سپس درباره افزایش سطح تنش و خارج شدن اوضاع از کنترل هشدار داد. به گزارش وزارت خارجه ایران، به خواستار استفاده از آخرین فرصت‌های سیاسی برای توقف جنگ و موضع مشترک کشورهای اسلامی در حمایت از ملت فلسطین شد. وزیر خارجه ایران یک روز پیشتر در گفتگو با شبکه تلویزیونی CNN مدعی شده بود که ایران هیچ گروه نیابتی در منطقه ندارد و وارد جنگ نیابتی نمی شود. و سوی دیگر گزارش ها حاکی است که جمهوری اسلامی در سازمان ملل به قطعنامه رأی مثبت داده که در یکی از بندهای آن تاکید می شود که تنها راه حل عادلانه و پایدار مشکل فلسطین و اسرائیل راه حل دو کشور است، یعنی یک کشور فلسطین و یک کشور اسرائیل. جمهوری اسلامی با رأی مثبت به این قطعنامه در واقع اسرائیل را به رسمیت شناخته است. برندگان هشمان بعد از چند پیام بازرگانی با ما باشید. درست انتخاب کنید. هدریلا گروپ، وکیل رسمی دادگاه های کالیفرنیا و نوادا. سامان هیدری و همکاران، متخصص و برترین در تصادفات و صدمات شدید بدنی. رایتشر، اوبر، لیفت، تراک و موتورسیکلت با کارنامه درخشان دریافت میلیون ها دلار خسارت از بیمه ها. دفاتر سامان هیدری، هیدری لا گروپ در شهرهای لس آنجلس، ایرواین، ساکرامنتو و لاس وگاس. 818-818-0707 hidarilagroup.com. بیژن جواهری نسل سوم از خانواده بزرگ جواهری در قلب بیورلی هیلز برای خرید فروش، تعویض و ارزیابی برای شرکت‌های بیمه در خدمت شماست. بیژن جواهری که نماینده رسمی سیتی آف بیورلی هیلز برای خرید جواهرات می باشد، این بار زیباترین جواهرات طلا و سکه را در شوروم خود در بیورلی هیلز به نمایش می گذارد.
بیژن جواهری در جفریز جولری فقط با تعیین وقت قبلی پذیرای شماست. تلفن 310-278-84-85. اوج زیبایی و شکوه با بیژن جواهری. وست ساید مدیکال فارمسی در 11968 ویلچر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه وست ساید مدیکال به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنیسیان های مجرب و ارائه واکسن های روز. تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا. دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. شرکت طلوع عدالت املاک، منوچهر معتمر و همکاران با همیاری وکلای رسمی دادگستری و متخصصین املاک مصادره شده در ایران، دیگر نیاز به خروج از منزل و یا مراجعه به واشنگتن را ندارید. اخذ گذرنامه، تنظیم وکالتنامه فروش در یک هفته، تنظیم صلح نامه، انحصار وراثت و مالیات بر ارث، تنظیم وکالتنامه‌های کلی و کاری، امور بانکی، صلح عمری، فقط در یک هفته، دریافت حقوق بازنشستگی، ثبت ازدواج و طلاق ایرانی، اخذ شناسنامه و کارت ملی در اسرع وقت، اخذ مجوز اوفک و نقل و انتقال ارز به آمریکا. شرکت طلوع عدالت املاک. تلفن تماس 949-202-7288 949-202-7288. خبرها را دنبال میکنیم. پلیس ضد تروریسم فرانسه به یک زن غیر مسلح که مردم را در پاریس تهدید کرده بود شلیک کرده است. یک منبع پلیس به بی بی سی گفت که این اتفاق در ایستگاه قطار فرانس با متران به وقوع پیوست. گفته می شود که این زن که روبنده داشته و فریاد می زده الله اکبر، تهدید کرده بود که خود را منفجر خواهد کرد. این منبع گفت که وقتی این زن از اجرای دستورات پلیس امتناع کرد، آنها 8 بار به سوی او تیراندازی کردند. پلیس فرانسه گفته است که گلوله به شکم او اصابت کرده است. جان این زن وخیم گزارش شده است. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا روز دوشنبه با صدور یک فرمان اجرایی تلاش کرد خطرات فناوری هوش مصنوعی برای مصرف کنندگان، کارگران، اقلیت‌ها و امنیت ملی آمریکا را مهار کند. در این فرمان اجرایی که در کاخ سفید به امضای جو بایدن رسید، تمام تولید کنندگان فناوری هوش مصنوعی موظف خواهند شد که طبق قانون تولیدات دفاعی قبل از عرضه محصولات خود، نتایج آزمایش‌های ایمنی و تأثیر آن بر امنیت ملی، اقتصاد، سلامت عمومی و ایمنی مردم را در اختیار دولت قرار بدهند. این فرمان اجرایی در این حال تمامی نهادهای دولت فدرال را موظف می‌کند که برای آزمایش این فناوری و ریسک احتمالی شیمیایی، رادیواکتیو، هسته‌ای و سایبری آنها مقررات دقیقی تدوین کنند. این جدیدترین اقدام دولت آمریکا با هدف تشدید نظارت بر فناوری است که تاکنون تقریباً بدون هیچ گونه محدودیت و نظارتی پیش رفته است. بینندگان ارجمند، به پایان بخش خبر رسیدیم. سپاسگزارم از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و تشکر میکنم از همکارم در اتاق برنامه آقای شهرتی. روزگار خوشی رو براتون آرزو میکنم.